چطور بچه‌ها، درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن فیلم مموریز آف مردر، خاطرات یک قتل. همون اول بگم که فیلم فوق‌العاده است و من فیلم که تموم شد، فرست ایمپرشن که نوشتم، نشستم یه چند تا ویدیو ببینم، یه چند تا نظر مردم رو بخونم و این حرفا، در جا به این برخوردم که اوورریتد. یعنی این مسئله اوورریتد اصلا خیلی عجیبه. یارو میاد میگه ویلن ساگا اوورریتد، در صورتی که مثلا 10 سال فروش کل مانگاش و اون کل رانی که داشته به فکر کنم 7 میلیون دلار نرسیده نهایت، در صورتی که مانگاهای دیگه ای هستن که به 300 میلیون دلار فروش میرسن. چه بدونم یه چیزی مثل اتک آن تایتان 500 میلیون ساعت واچ تایم داره، استریم داره. حالا تازه از زمانی اتک آن تایتان اومده که پلتفرم‌های استریمینگ نبودن، یعنی یه بخشش تازه حساب نمیشه. و من الان اینطوری نیستم که دقیقاً بخوام مثل همونا فقط یه شکل دیگه برخورد کنم، دیکتاتوری بگم آها خب اتک آن تایتان اوورریتد الان، پس اتک آن تایتان بیاد پایین، یک اثر فاخر دیگه‌ای که من تشخیص میدم فاخره بیاد جاش. اوورریتد وقتیه که تو میگی یک چیزی بیشتر از اون چیزی که باید بهش توجه شده هیچ ارزش افزوده داره میگیره، یعنی چیزایی که ازش داره تعریف میشه واقعا همچین چیزی نداره، یا اون کردیتی که داره بهش داده میشه صرفا به خاطر اینه که تو چشم تره و اثرهای دیگه‌ای بهتری کار کردن. حالا در رابطه با این که اصلا بعداً زیاد میشه صحبت کرد، ولی چرا اینو دارم بگم؟ من این فیلمو دیدم تو دارم که خب اوکی، بین فیلم بازا که من خیلی کم دیدم حقیقتا راجع این بخوان صحبت کنن، یا حالا بحثش پیش نیومده هر چی بوده، ولی هر کی فاز جنایی عشق جنایی داره خب همه میگن خب اوکی مشخصا فازشونه و میگردن این چیزا رو پیدا میکنن. ولی چقدر باکس آفیسش بوده؟ بودجه فیلم 3 میلیونه و کل باکس آفیسش 1-2 میلیون بوده، به زور اصلا به 2 میلیون نرسیده. من همون موقع که اینو دیدم فکر کنم یه وایس گرفتم از واکنشم، یه دفعه همونو گوش بدید. سینما دوست ها، عاشق های سینما بهشون اهمیت میدن، بعد 20 سال یهو ارزش اون چیزو متوجه میشن. مثال میزنم گادفادر، الان گادفادر کالت کلاسیکه، خیلی اثر مهمیه، خیلی تاثیرگذاره. هر کارگردانی نگه گادفادر فیلم مورد علاقه منه انگار بلد نیست سینما. و لافد بای آل، گس وات، اون موقعی که اومده بود همه ازش متنفر بودن، چندین سال طول کشید تا بخواد به اون اثر کلاسیک تبدیل بشه. حتما باید 50 سال روش بگذره تا کلاسیک بشه. این دقیقاً واکنش اولیه من بود به وقتی که دیدم باجت فیلم 2,800,000 دلاره، بعد باکس آفیسش کلا 1,200,000 تا به زوره. و اصلا یعنی چی؟ که خب اگه تا الان ویدیو منو ندیدی در نظر داشته باشه که یک سری بحث‌های این شکلی رو میکنم. قبلا برای اینکه ویدیو کامل باشه یهو 4 ساعت میشد و همین چیزی که الان روش اشاره کردم و کامل راجع به اونم صحبت میکردم، ولی خب الان یه ذره آفروده وقتی میخوام راجع به مموریز آف مردر مستقیم تر صحبت کنم. بعدن دست روی این چیزا میذارم، ولی دیکتاتوری نیستش که ما بگیم 1 میلیارد جمعیت داریم، تو در بهترین حالت از خداته که یک تعداد خیلی زیادی از اینا اون ژانر مورد علاقت رو دوست داشته باشن و اگر یک اثری رو مثلا 70% این آدما دیدن، اون اثر نیاد پایین یه اثر دیگه جاشو بگیره، همه آثارهای خوب دیگه هم به همون اندازه دیده بشن یا حالا یه مقدار کمتر به خاطر اینکه نیشترن. این از الان دارم میگم که هر کسی اومده بگه که او مموریز آف مردر خوبه، اگه خوبه چرا خوبه؟ اگه نمیتونی بگی چرا خوبه پس داری چرت میگی. What a fucking garbage movie, trash, oh shit. فقط سیتیزن کین. اوکی آقا این فیلم آشغاله، لطفاً دیگه همینجا ویدیو رو ببندید، تمام شده رفت. مموریز آف مردر از هیچ جهتی هیچی نمیشه ازش یاد گرفت یا لذت برد برای عاشقان سینما، ولی من فوق العاده دوست داشتم این اثر به شدت آشغال و مزخرف رو. انقدری من دوست داشتم که یعنی اصلا کافی نبود، هر چی بیشتر واسش وقت می‌ذاشتم می‌تونم که آقا این کافی نبود. متاسفانه میخوام بیفتم تو تریورتی اسپویلر و هوی اسپویلر، خیلی هم سریع. اینو با ایمورتال داشتم صحبت میکردم که کلا الان فرست ایمپرشن من اینطوری شده که سعی میکنم واقعا اون چیزایی باشه که فهمیدم. یه موقع یه فیلمی ممکنه 70% چیزاشو بفهمم، دیگه فراتر از یک ریویو معمولی میره یهو آنالیستوری میشه همون تو فرست ایمپرشن خودم بدون اینکه ویدیو دیگه یا بررسی دیگه دیده باشم. یه موقع مثلا اون فلو اوور کوکوز نست بود، چی بود اونو دیدم
دیدم و هیچی واقعا نفهمیدم. یعنی اینجوریام که اونقدر حرفی ندارم، فیلم اوکی بود ولی نمیفهمم دقیقاً داره چی میشه. خب فرست ایمپرشنم همین، نمیتونم از تو فضای بگم آه شاهکار بود، من واقعا خب چیزی نفهمیدم. به خاطر همین این باز زمانی فرست ایمپرشن ممکنه متفاوت باشه، یکیش 5 6 دقیقه است، یکیش 50 دقیقه است و برای این فیلم همچون نیاز دارم راجع به اثر و یک سری چیزاش صحبت کنم. هیوی اسپویلر میشه ولی اگه همین الان بخوام راهیتون کنم سراغ فیلم، به شدت اتمسفریک، فوق العاده، ویژوال استوری تلینگ عالی، چطور یک سری چیزا رو کنار هم پارالل میکنه، نمادگرایی‌ها، ویژوال پترن ها، رنگ. اصلا آقا ببند، کاری نداری، 2 ساعت 3 ساعت وقت داری، برو فیلمو ببین. اینجا وای نسا پسر جون، نبینم اینجا داری ویدیو منو میبینی، نبینم تجربه خودتو داری خراب میکنی. بگم آقا اصلا این چه فیلمی بود. یعنی یه جا اینجوری بودم که آقا من سایلنت هیل انگار این مثلا چطور اینقدر زیباست، این چرا انگار میخواد خود منو کچ کنه. یعنی مثلا یه جا احمق بودن پلیس، نویسندگی اینقدر ظرافت داره، تو نمیگی که این پلیس چقدر احمق اومده مثلا یه دونه چه دونم مترسک بر فرض گذاشته میاد میگه اینو اگه میبینی بیا خودتو لو بده. درجا یه جوری درونم میره حس میکنه باشه با منه همون اول، اصلا نیازی نیست فیلم تمام شه. اینجوری هم که اوکی فکر کنم فهمیدم قضیه چیه. حقیقت خود من خودم میدونم چه گوهی خوردم که شاید حتی منم نمیدونم. شاید زیر بار خشونت دارم به اشتباه اعتراف میکنم کار من انجام دادم. میدونید چی میگم؟ شاید 1000 تا مدرک هست که من انجام دادم ولی من این کارو نکردم. قرار گرفتن یک سری چیزها کنار هم میتونه رندوم و شانسی باشه و اون دلیل و اتفاق رو به تو نمیده. چون هر سری که بارون میاد یک نفر فلان آهنگ رو میذاره و دستای نرمی داره و زیباست و کتاب میخونه و به نظر معترض میاد به اون سیستم، هنوز دلیلی بر این نمیشه که قاتل باشه. چطور هر کاراکتر اسامشنای خودشو داره، پیش‌فرض‌ها و تصورهای خودشو رو داره و اوکی تصور مردم چیه، اوکی تصور کاراگاه‌ها چیه، هر کدوم به صورت مجزا، واکنش و اپروچشون نسبت به اون قضیه چیه، تصور ما چیه، تصور کارگردان چیه. چطور همه اینا کنار هم قرار میگیره و ممکنه به یک چیز بدی منجر بشه. از رو هوار با یک استریوتایپ ها جلو رفتن یا یک سری پیش‌فرض ها و تصورها قرار نیست نتیجه خوبی داشته باشه. من اصلا اینو کاری ندارم، اصلا فیلم تو همون لیر اول خودش خوبه. خب یعنی هیومر داره، یه کمدی عجیب و غریب لذت بخشه، خیلی درست اعتراض میکنه به یک سری چیزها که حالا جلوتر روش دست میذارم. خدایا شکر که اگر این شرقیا موزیک لایسنس شدن میذارن، بر فرض که حالا بگیم لایسنس شده از اون موزیکا، باز انقدر اون حسش متفاوته. آیاف تایگر رو چه بدونم مثلا یه جا یه سکانس فرار دارن، من قشنگ حدسم این بود اگر این اصلا غربی بود احتمالاً وودکید میذاشتن. خب معروف هم هست، مخاطبای خودش هم جذب میکنه، واسه خیلی هم که نوستالژیکه و مثلا ددپول دیگه، ددپول هم همین تازگی دیده بودیم. قشنگ یه سری جا انتخاب موزیکاش واقعا مه اوکی در اومده ها، ولی مثلا شاید موزیکای اورجینال داش خیلی بهتر میشد. ولی هر واکنش و ریویو من مثلا به ددپول دیدم همینطور بودن که وای موزیک دهنوردی، وای اون موزیکه، وای نوستالژیک، وای اون رقصه. خب حالا تکرار اون قضیه شاید آزاردهنده شده باشه و همین چیزی که من دارم میگم خود شرقیان نسبت به فیلم خودشون اینطوری باشن، یعنی بستگی داره، نمیگم حتما حالا چیزای شرقی خوبه ولی خب حداقل واسه من واسه غربی‌ها حس میکنم که آره این اثر شرقی اینطوری باشه. و آره اون سکانس دویدن من اینطوری بودم که آقا این الان احتمالاً قرار بود چیز بذاره، اگه قرار بود وودکید میذاره ران بوی ران ران بوی ران، یا مثلا یه دونه چه بدونم he's the hero catch him when he's rapist دیدین حالمالم خراب. ولی حالا کلا هرچیه موزیک اینجا فوق العاده بود، چه لایسنسی بود چه لایسنسی نبود. اصلا گوز بامپس شیورز من گوز بامپس رو میگرفتم، بعد تا 5 دقیقه ولم نمیکرد و اینطوری بودم که کم مونده بود انگار رو صندلی اعدامم که نشستم اینجوری انقدر جرقه از تو بزنم که مغزم بترکه. چه حس فوق العاده ای بود، چقدر اصلا او مای فاکینگ گاد من خیلی زیبا بود. بیشترین چیزی که یه جایی متوجه
متوجه نشدم و باعث شد بعد از اینکه ویدیو رو دیدم راجع بهش سرچ کنم تاریخ کره بود و تاثیر بک‌گراند و یک سری چیزا مثلا روی اثر، مثلا اون موزیک صد لتر که هی پخش میشد اینطوری بودم اوکی این موزیک باید یه بک‌گراند داشته باشه، آیا این موزیک یه تاریخچه‌ای پشتش داره و وقتی اومده باعث شده مثلا به یه اعتراضی برسن اینا، تو چه بازه زمانی از کره است که باعث بشه بخواد چه منظوری رو برسونه یا چه اتفاقی بیفته، چه چیزایی توی این فیلم هستش که وقتی خود کره‌ای‌ها فقط میبینن متوجه میشن و من متوجه نمیشم و نیازه که اونا رو پیدا کنم. ولی خب به واسطه اینکه خودش یک سری جاها جدای از اینکه میگه از نظر تاریخی تو چه بازه زمانی نشون میده که اعتراض میشه، زنگ خطر به صدا در میاد و چه میدونم ملت کرکره ها رو میدن پایین این حرفا، تو میفهمی که اوکی یه آشوبی هست، مثلا یه سیستمیه که به هم ریخته مثلا درست کار نمیکنه. و حالا گفتم کرکره خیلی جالبه، ببین به طرز احمقانه، نه به طرز عادی، یا به طرز احمقانه ریپ بزن یک سری جاها عادی بوده دیگه، خب یعنی اتفاق میفته دیگه، حتی نشون میده اون جامعه و چطور کریتیسایز میکنه اون چیزهای سوشال رو و جامعه‌ای که شکل گرفته و اینکه چطور با یک زن برخورد میکنن، اصلا دقت و توجهی ندارن به اینکه چه اتفاقهایی میفته و خودشون هم به نظر یک آدم مریض میان، جدا از بجی که دارن هر کسی یک جور مریضه و اینجوری نیستش که حتما یک قاتل به خصوصی باشه، یک مسترمایند یا هر چیزی. ولی حالا این قضیه کرکرا که میگم چی واسم جذاب بود و خیلی عجیب بود، نمیگم حتما اینا، ولی اون لحظه مثلا یه همچین برداشتی کردم یهو اصلا مغزم پاچید، اینجوریام که چقدر مثلا اینطوری میتونه جذاب باشه. اثر به شکل درستی یک سری جاها رو خالی گذاشته که باعث میشه تو نگی این پلات هول داره، این چرا اینقدر اشتباه دیالوگ نداره، یا مثلا خالی یک سری جاها باعث میشه که تو با تصور خود یا اون حسی که گرفتی جلو بری یا یک سری جا برداشت‌های متفاوتی رو بگیری که دقیقاً به همون سمتی میره که کارگردان میخواد تغییر بده. مثلا هر دفعه که اون اتفاق میفته به نظر عادی میاد، به نظر حالا همچین چیز خاصی نیست، اوج اون قضیه فاکتا بودن جاییه که اون دختر بچه انتخاب میشه و اون یه تیکه زنگ خطر صداش در میاد، بعد دکتر شهر چراغ اونجا رو خاموش میکنه، چه بدونم فلان مردم کرکره رو میده پایین و جوری که نشون داده میشه انگار مردم میدونن و میبینن چه خبره ولی چشماشون رو نسبت به اون قضیه میبندن. خود مردم هم اونجا مقصرن، مخصوصا که چطور اثر با رنگ ها داستان میگه که رنگ مثلا یک آدم اینسنت سفیده، تمام کسایی که مقصر نیستن سفید پوشن، حالا شاید مثلا یه شورت صورتی یا قرمزی داشته باشه که حالا میخواد نشون از چی باشه یا یک بخشی ازش مثلا داغونه ولی نه کلش، و آخرین ساسپکت و مثلا مشکوک ترینشو که تو میبینی تمام رنگ ها رو کنار هم داره، یعنی همون اول که میبینی تمام رنگ ها رو کنار هم داره، جلوتر که میره رنگش سفید نیست، حالت خاکستری طور داره، بعد وای همین الان تنها مورمور میشه، اصلا مگه میشه؟ خیلی خوب بود، خیلی خوب بود. حالا این رنگ و اینا هم بمونه، ولی این تاریخ کره رو بعد بیشتر میدونستم و بک‌گراند یک سری چیزا مثل موزیک 100 لتر و اعتراض و این حرفا. چرا اینو میگم؟ ببین واقعا همین چیزا مهمه. خب یک زمانی یک اثری میاد به اسم آشیتا نوجویی، احتمالاً اونایی که راجع بهش میدونن که میخوام به کدوم سمت برم. این اثر حالا خیلی خلاصه دارم میگم، خیلی کلی دارم میگم، یه مقدارم حالا دارم چیزش میکنم، ولی در رابطه با یه بوکسوریه که مثلا از یک جامعه پایین، از یک چه بدونم یک آدم فقیر میاد میرسه به اون چیز بوکسوری و یک اتفاقهایی میفته که تبدیل به یک نماد میشه، یک نماد سیاسی، اعتراضی نسبت به اون سیستم و چندین تا از طرفدارهای جویی پا میشن میرن یه هواپیما رو هایجک میکنن و فریاد We are tomorrow's Joe We are tomorrow's Joe مثلا میزنن و حالا دیگه خودشون رو منفجر میکنن یا نمیکنن درست یادم نیست. اینو گفتم که هم اگه خواستید سراغ اون پرونده برید، هم سعی کردم یه جوری بگم اسپویل نکنم که سراغ انیمه برید. ببین آثار کلا به شکل‌های مختلفی تأثیر گذارن و خب فراتر از یک سرگرمیان و یک موقع‌های یک چیزی که ما گوش میدیم یا میبینیم و درک درستی ازش نداریم، یهو میبینی چه داستانی پشتشه و خب اصلا هنر یه سری جا هم شکلیه دیگه. خود اون هنره مثلا شاید این خب این کامپوزیشن خاصی نداره، اینو نداره اونو نداره، یا مثلا یه فیلم سینمایی هستش که چرا 14 ساعت داره شات رو آجر میگیره، ولی خب چرا یه سری عاشق اونن؟ به خاطر داستان و اعتراضی که پشتشه. تو اینو همینطوری میبینی متوجه نمیشی و این چیزا رو تو توی لولی جدی میگیری که میای یک جنبشی رو راه میندازی، یه سری حرکت‌ها رو میزنی. و حالا اینا رو گفتم که
بگم یکی از مهمترین چیزایی که مثلا من نیاز میبینم راجع بهش سرچ کنم هنوز نکردم، چون چند تا ویدیویی که دیدم راجع به این چیزا نبود، بیشتر سینماتوگرافی و اون استوری تلینگ بود، این بود که توی اون چیز مخفی خودش، توی اون حالا ساب کانتکستش یا هر چی که بگیم، اونجا چطور یک سری چیزا رو داره تعریف میکنه، این موزیک چه داستانی رو پشت خودش داره و باعث چه چیزهایی شده. و اون بزرگترین ساسپکتی که توی فیلم تو داری میبینی، چرا جدای از چیزایی که ما دیدیم واکنش این شکلی داشت نسبت به پلیسا و اون شکل تنفر یا اعتراضش دقیقاً از کجا میومد. بازم میگم جدای از اون چیزی که توی فیلم میبینی، یعنی آیا چیزی اضافه تر از اون هم بوده و چیزای اینجوری من خیلی دوست داشتم. و اصلا چرا اینو دارم میگم همون اول، بخاطر این فیلم یه فریم اضافه نداره، یعنی یک فریم اضافه نداره، انقدر با دقت، با ظرافت، زیبا. شاید تو بگی نه یه سر جا داره پیسینگ رو خراب میکنه، چرا مثلا اینا یهو رندوم وسط یک پرونده جنایی که تو خود کشورشون هم هرج و مرج و اعتراض هست، یهو یک سکانسی دارن که هارمونی داره، مثلا چه بدونم خیلی نرمال، آرامش توش هست و خب اونم باز جذابیت نشون داره. یعنی جدا از تمی که داره، جدا از داستان لیر اولی که داره، مثلا یه حالت پرمیتوری فیلم، درسته که اولویت دارن ولی خیلی چیزا رو تو خودش جا میده، فراتر از یک فیلم داکیومنتریه. و اینجوریه که آقا توی این هرج و مرج هم هنوز با اینکه همه چی خیلی داغونه نسبت به جامعه، دنیا، زندگی و هر چیزی، با اینکه چیزی رو جلو نمیتونیم پیش ببریم و هر چی نزدیکتر میشیم به هدف اون انگار دورتریم، که راجع به اینم جاتر سوال میکنم، وای هولی شد اون سکانس تونله. یه سری لحظات هست که بتونیم اپریشییت کنیم، یه سری لحظات هست که بتونیم لذت ببریم، آرامش داشته باشیم. و خب آقا ولم کن دیگه، یعنی اصلا همون بار اولی که تو اینو میبینی و به این چیزا آنالیز نمیکنی، دقت نمیکنی، داری همون بار اول با پیس فیلم سوار روی موج جلو میری، دقیقاً تو هم همین حسو میگیری، یه لحظه میخندی، پاره میشی از خنده که یارو اولین واکنش اینه که جفت مثل بروسلی برم تو صورت یارو، یه لحظه آرومه، یه لحظه یه جوری ترس رو برمی‌داره که اصلا وحشتناکه، بعد به هیچ جوابی نمیرسی. این سام وی مثل There is no country for old men که پوینت اونم یک سری جاها همینه دیگه، یعنی زندگی غیر قابل پیش بینیه و نمیشه پیش بینی کرد چه اتفاقهایی میفته و اونجا چطور داستانش روایت میشه و اینکه چقدر میدونی یه سری جا پر از هرج و مرج، چطور یه سری جا تو رو گیج میکنه، کمدی داره، کجا چقدر جدیه. و حالا که اون فیلمو گفتم، یه فیلم دیگه هم بخوام پیشنهاد کنم اگه ندیدید، بعید میدونم There is no country for old men دیگه کسی ندیده باشه، ولی اینو احتمالاً ندیدید، رشومون من چندین بار تا الان راجع بهش صحبت کردم دیگه. فیلمی بوده که آقا آکیرا کوروساوا ساخته، اینا هیچی، وقتی این فیلم میاد دیگه تو سینما ما چیزی داریم به اسم رشومون افکت. خب و یه چیز دیگه هم که میخوام بگم، یه موقع‌هایی یه اثرهایی میان کور خودشون، بیسشون، تمام فوکسشون، اون چیزی که تو لیر اول قرار داره، مثلا یک مسئله دینیه یا چه بدونم جناییه یا همون در رابطه با ایلوسیو تروث و حقیقت گمراه کننده یا هیچی جواب ندادن، اینجور چیزاست. خب تو مثال فیلم مثلا میخوام بگم اوکی شما این فیلمو کنار رشومون قرار بده، حالا جفتشو ببینید متوجه میشید چی میگم. مثال مانگا بخوام بگم، مثلا شما برزرکو در کنار دیویلمن قرار بده، دیویلمنو که میبینی اون بیسش که میبینی خیلی چیزا واسه کانتکستوالایز میشه نسبت به برزرک و خیلی چیزا رو متوجه میشی، ولی خود برزرکو به تنهایی که بخونی، اگه یه نفر بهت بگه همچین تمی داره و اون تمو تو داری از دیویلمن میگی، شاید متوجه نشی. میری دیویلمنو که میخونی میگی آها الان من اون نشونه ها رو دارم میبینم، I see the signs. به قولی رو گفتنی یه بار که ببینیش دیگه نمیتونی از جلوی چشمت دورش کنی اون چیزو. و آره برای همینه که این وسط دارم میگم این رشومونم ببینید، احتمالاً متوجه بشید یک سری جا هدف فیلم رو خیلی بهتر، یک سری جا حتی با فلسفه میشه بسازد. وقتی تو فلسفه رو، اون چین آف کامند، اون تاریخچه‌شون که از کی به سراغ کی اومده نگاه میکنی، یک سری حرفا رو ممکنه متوجه نشی، ولی وقتی یه قدم برگردی عقب یا از اول شروع کرده باشه، یه قدم بیای جلو، متوجه میشی چرا اینقدر پیچیده تر شده، به جای یه تم 20 تا تم داره همزمان، یا چطور یک سری چیزا اولویتش بالا پایین تره. و خوبه دیگه آقا، خوبه، یعنی اصلا حرف نداره. و جالبش اینه نیازی نداره مثلا دولت رو به اون شکل به تو نشون بده که تو اون دیکتاتورشیپ و یک سری چیزها رو بفهمی که چطور به صورت دائمی مثلا خشونت وجود داشته، حتی تو یک فضای پابلیک، و چطور مثلا یک کارآگاه میاد پرونده سازی میکنه برای یک آدم بیگناه و جلوی عام درجه افتخار میکنه، عکس میندازه، میخواد مثلا تو روزنامه برن که ما گرفتیمش. یعنی هم اگه طرف نیاز کارآگاه رو داره نشون میده، هم یه طرف نشون میده که اینا چجوری دارن خودشون پرونده سازی میکنن، اون آدم بیگناه
جداگونه ها به تناب میبندن و تقریبا پلیس با قاتل میگم پارالل استوری تلینگ داره، یک سری جاها پروسه مشابهی رو دارن، جفتشون شبیه همن، اصلا تفاوتی ندارن. خب اینجا برای این قضیه شاخه شاخه ممکنه یهو یکم بیشتر بشه، به خاطر اینکه مثلا فیلمو میدیدم یک سری چیزا رو اشاره میکردم، بعد فیلم تمام شد دوباره اومدم یک سری سکانس ها رو دیدم، دوباره یه سری چیزا رو نوشتم و طبق معمول مرتبم نکردم متاسفانه. حالا مثلا میگم درجه راجع اندینگش نوشتم که آقا خیلی آدما فقط به ته قضیه گیر میدن و ته قضیه واسهشون مهمه. اینجا که دیگه تهشه، وسطش، همه جاش، تهش همه جاش خوبه، ولی فیلمی نیستش که به نظرم بخواد پوینت خودش رو فقط به اون آخرش خلاصه کنه. چیزهای متفاوتی رو کنار هم قرار میده که به محض اینکه فیلم تموم شد من در جای اینکه بودم که اوکی اینو من باید چندین بار دیگه ببینم، اصلا امکان نداره من اینو همینطوری ول کنم، ولی متوجه میشم که چرا یک سری جاها فقط اندینگ واسه یک سری بخواد جذاب باشه، به خاطر اینکه چه میدونم اون پرونده جنایی همینطوری جذابیت نداره، یا از این ناراحتن که او چرا آیدنتیتی کیلر مشخص شد که وات، از اون طرف کمدی که داره واسه یه سری ممکنه آف باشه و اینطوری باشه که اوکی من این کمدی نیستم یا بیراه هست، در صورتی که من دارم میگم ظرافت نویسندگیه که به یک سری جاش جلوتر اشاره میکنم. ولی خب می چیه دقیقاً اینا انقدر دارن به شکل ترکیبی و احمقانه به خیلی موقع‌ها مثلا یارو میره جادو جنبل میخواد خلاف کار رو بگیره، میان یک سری کارها رو انجام میدن و متاسفانه به نتیجه نمیرسن کارگاه‌ها، که باعث میشه یک تقاضایی بشه، تقاضای شخص خود ما یا خود کارگاه‌ها که عدالت رو پیدا کنن به خاطر اون تراژدی و خشونتی که اتفاق افتاده که خب نمیشه. متاسفانه اون توی دنیایی که اونا زندگی میکنن یا داریم زندگی میکنیم همیشه همچین چیزی شدنی نیست. مثلا کدوم عدالت؟ اون یارو دیگه بزرگترین اشتباه کرد، اون جون بچه رو گرفت، بعد از اون حتی اگر واقعا همون بود هم شاید آره بگی یه حالت بیدرسویت توری حداقل با آدم‌های بیشتری صدمه نزد، ولی خب از کدام عدالت میگویی؟ و بعد جالبیش میگه چیه، اینا مثلا هر کدوم دارن تلاش‌های متفاوتی رو میکنن که بعضی موقع فکر میکنن به نتیجه رسیدن یا خودشون رو قانع میکنن که آها من گفتم این چشمای من اصلا میس نمیده، من چشام میدونم میگیره اون آدمو و نمیگیره، چشاشون آدم خطاکار رو نمیگیره. حالا هر چقدر میخوای به خودت افتخار کن که در نهایت تغییرم میکنه، ولی این برای ما هم یه داستانی درست میکنه، میاد میگه اوکی ارتباط چیزها مساویه با علت و سرانجام اون چیزها نیست. اینو چندین بار من میگم به خاطر اینکه تو مثلا میبینی میخندی اول به طرف میگی اینو باش رفته داره جادو جنبل میکنه مثلا، بعد فکر میکنه قراره اینجا قاتل پیدا کنه، میره اونجا بعد دقیقاً یه نفر میاد اونجا که مریضه و یهو لباس زیر در میاره و میخواد جرکاف کنه و تو اینطوری که وات اصلا مگه میشه اینجا میخواد چی رو ثابت کنه؟ آها پس الان این جادو جنبل میگیره؟ نه ببین حتی من میتونم بگم این تو یک لول فراتر و دینی داره یک سری چیزها رو نقد میکنه یا به سخره میگیره. اینکه یک سری چیزها کنار هم قرار میگیرن، یک سری ارتباط بینشون هست، دلیلی بر اون نمیشه که اون چیز خرافاتی کار کنه و بدونی یک حقیقت محض باشه. بعد هیومر داره دیگه، ولی باز تو از خودت میپرسی که اوکی اینجا دارن دعوا میکنن یا مثلا اینجا فان هست، این خشونت هست، ولی خب این چی رو داره میرسونه؟ مثلا چی ممکنه این وسط توی اون شلوغی داره به من نشون میده که جلوتر میخواد پرونده مثلا حل بشه، من چشمم به پرونده گم میشه و یک تصویر بزرگتری رو شاید حتی میس میدم، دقیقاً جلو چشمم مخفی بودن و بهشون توجه نمیکردم یا کرکره ها رو دادم پایین. جای دیگه اتفاق دیگه داره میفته که میتونه مهمتر باشه، ولی ما اینجا درگیر یک خشونت اشتباه، یک اپروچ اشتباه نسبت به چیزاییم. اعتراض شده پلیسی نیست، کارگاهامون با هم درگیرن و خب اون آدم قاتل که مریض بوده، اصلا نمیگم پوینت فیلم در رابطه با این که خب قاتل میخواسته با این چه چیزی رو برسونه، چه هنرمندی بوده، چه آرتیستی بوده، ولی مثلا اوکی اون قتل ها ممکنه چه چیزی رو برسونه. و اون چیزایی که من این متن رو نوشتم بعداً سرچ کردم متوجه شدم دیگه توی این فرست ایمپرشن در نظر نمیگیرم، ولی موضوع ها رو مثلا میتونستم حدس بزنم که سراغشون برم و از اون طرف چیز بیشتری باشه بعداً به صورت جداگونه ویدیو میکنم. دیتیل خیلی موقع جلوی چشم شماست، منتها حالا باید بگردم یا بگردیم ببینیم چی رو ممکنه برسونه. جدای از یه داستان سطحی یا صرف یه داکیومنتری پرونده دیگه بودن، در رابطه با تاریخ یا فرهنگ اونجا هم میتونه صحبت کنه. مثل همون کفش نایس که جا نایک فروخته میشه، اوکی این چه چیزهایی رو میرسونه، جدای از این که تو
حتی اگر کارگردان فیلم رو و آثارش رو بشناسی، که حالا من خودم 2 تا فیلم بیشتر ندیدم، میدونی که این آقا با آبجکت ها به شکل خاصی داستان میگه و چیزی رو روایت میکنه. مثلا تو پاراسایت میتونه یه سنگ باشه و اینجا میتونه یه کفش نایس باشه. یعنی مثلا خیلی کارگردان هست که حالا یکی اسم نمیبرم، که تو وقتی اون کارگردان رو آثارش رو دیدی به خصوص و متوجه میشی، حالا یه جاهایی امضای اون کارگردان و شکلی که اون کارگردان یک درکی داره از آبجکت ها باشه، رنگ باشه، شکلی که یک شاتی رو میندازه، یک سری چیزا معنیشون خب تغییر پیدا میکنه و متفاوت میشه. اما قطعا یک کارگردان خوب میتونه از همون امضای خودش استفاده کنه و شما رو گول بزنه، بیاد بگه من معمولا دارم اینطوری استفاده میکنم و خب اونو بدونی اینجا همچین معنی واسط میده، اما در کنار اون چیز دیگه ای هم دارم برات میگم. و خب خیلی چیزا اینجوری دیدی هست دیگه. اصلا تو فرض کن یه سکانس کامل داری که اینا میرن و میگه ما تکنولوژیشو نداریم، یعنی تکنولوژیشو نداریم، بفرستید آمریکا. بعد میفرستن آمریکا هم تازه نتیجه رو میده و اینطوری که نه آره است، که خود اینم باز دوباره اثباتیه روی اون تم اون فیلم که میگم شما قرار نیست یک جواب بگیرید، نه منفی نه مثبت، قراره همه چی مبهم اون وسط بمونه، هم آره است هم نه. حالا اینو اگه نمیدونید میگم، خودم هم خب نمیدونستم، متوجه شدم تو 2019 مثل یه قاتل گرفته میشه و موقعی که این فیلم ساخته میشه و میاد، کارگردان در نظر میگیره که قاتل ممکنه این فیلم رو ببینه، ولی نه تنها با تصوری که صرفا همون قاتل ممکنه فیلم رو تماشا کنه، بلکه هر کدوم از کسایی که گناهکارن ممکنه این فیلم رو تماشا کنن. فیلم از اول مسیری رو طی کرده و جوری نوشته شده و کارگردانی شده که فراتر از اون یک پرونده به خصوصه. و شما فیلم رو که میبینید، هر چقدر برید سراغ اون پرونده رو کامل بگیرید که اوکی بعدش چی شد، بعدش چی نشد، اهمیتی نداره، چون فیلم داره چیز بزرگتری رو روایت میکنه که به نظرم ایمپکتینگ تره، جذاب تره. قیافه ساده ای داشت، نه یک مسترمایند، نه آدم خاصی، هر کسی که بین ما قایم میشه و بالاخره کاراگاهه چشم تو چشم میشه. اوکی اصلا نگاه کن، یعنی تو میای به شکل‌های مختلفی، اصلا شروع فیلم با اینه که کاراگاه ما یک چشم خاصی داره، با اون پرسپشن خودش میره جلو و همیشه هم همینطوری هندل کرده که من آدما رو قیافه‌شون جاج میکنم دیگه، یا مثلا چه بدونم یه نگاه میندازم میفهمم که خلافکارن یا نیستن و یک چشمای خاصی دارم. این جلوتر که میره و بالاخره به هیچ نتیجه‌ای نمیرسن و مخصوصا به اون ساسپکت اصلیشون میرسن، میگه آقا منم حتی نمیفهمم و داره به دوربین نگاه میکنه. به خصوص چند بار حالا به اون صحنه برمیگردم، چقدر فوق العاده است. بعد میاد تو 2013 این شغلش عوض شده و عینک زده، یعنی قبول کرده که همچین بگیرنگی حالا چشماش هم چیز نیست، ولی برمیگرده به اون سکانس قتل، میاد عینکو برمیداره و انگار واقعا بالاخره یک چیز خاصی راجع به چشماش بوده، چون به دوربین نگاه میکنه و با تمام قاتل‌ها و به خصوص اون قاتل چش و چش میشه. مخصوصا که ما الان میدونیم که حالا که اون قاتل گرفته شده فیلم رو نگاه کرده و برگشته گفته که آره من هیچ حسی هم نداشتم، که حالا اینکه حالا چه حسی داشته یا نداشته اصلا مهم نیست، اهمیتی نداره. و حتی اگر گناهکار نباشه اون کسی که داره نگاه میکنه هم یه حس عجیبی داره، مثل سایکوپس، که به تو یه حس ترسی هم میده به نظرم، به خاطر اینکه تو دیدی اینا ممکنه چطور با تو برخورد کنن و جوری داره به تو نگاه میکنه که انگار تو رو هم باز داره گناهکار تشخیص میده. تو حتی اگه خودت بدونی گناهکار نیستی هم باز خودت رو میتونی اون شکلی تصور کنی. و حالا به نسبت چیزی که توضیح دادم، خب الان این فیلم رو در حالتی تصور کنی که اصلا بر اساس واقعیت نیست. میبینید یک سری چیزا چطور بیشتر پاپ اوت میکنه، بیشتر توی تصویر میاد و خودش رو نشون میده. و زیباست دیگه. کلا کشورهای مختلف به خاطر تاریخ عجیب و درگیری‌های زیاد متفاوتی که دارن توی خودشون، آثار متفاوتی هم مشخصا ازشون بیرون میزنه که یک سری جاها حالا خاص‌تره و یک سری جاها هم فوق‌العاده است و صرفاً خاص نیست، یک چیز شاهکاریه که کشورهای مختلف به شکل‌های مختلفی باهاش درگیر بودن یا اصلا جور دیگه‌ای میخوان به تصویر بکشنش. و خب چیز دیگه، کره خیلی آثار جنایی داره، خیلی آثار جنایی داره. من نمیگم بخش خیلی زیادیش رو دیدم، ولی خب بدبختیش اینه که حداقل خوباش هم نمیتونم بگم دیدم. ولی I'm interested خیلی خوب لعنتی با استریوتایپ ها بازی میکنه. میدونید انگار کاراگاه ها دنبال چیزی میگردن اصلا خودشون درکی ازش ندارن، اون تصوری که تو ذهن خودشون میسازن نیست، دنبال یک آدم معمولی باید بگردن. به هر کسی که فکر میکنی oh just looking at his face makes me angry تموم شد، حتما همینه، دلیلی بر نمیشه قاتل
قاتل باشه، چه هر چقدر میخواد صدمه دیده باشه، چه هر چقدر میخواد زیبا باشه و به نظر مسترمایند قضیه بیاد. خب همین آخرین فیلمی که مثلا من دیدم تاریخی بود چیز بود دیگه، برای مارتین اسکورسیزی بود و واقعا این حس رو نگرفتم، همون حالت داکیومنتری داشت، فکر نمی‌کردم یک چیز فراتریه. خب همون داستان رو داشت روایت میکرد و به خوبی این کارو میکرد، ولی اینجا یک ژانر و کانسپت رو برمی‌داری و میذاریش توی یک اتفاق تاریخی، نه اینکه یک اتفاق تاریخی true on based استوری رو برداری تازه الکی هم بهش جو بدی که تاثیرگذارتر نظر بیاد و باعث میشه مثلا این فیلم اصلا شکلی که میشه دیدش و مصرف میشه کاملا تغییر پیدا کنه. مثلا میگم در رابطه با شکل روایت هایی که داره یک سری جا پارالل استوریتلینگ، اون اول فیلم بچه با کارگاه صحبت میکنه و اینا حرف همو تکرار میکنن، برداشت متفاوتی میشه کرده، ولی یکی از اولین برداشتایی که مثلا من کردم اینطوری که انگار دو تا بچه دارن با هم صحبت میکنن، مثلا هرچی بیشتر فیلم جلو میرفت اینطوری که آره قشنگ همین بوده، انگار دو تا بچه دارن با هم صحبت میکنن، چون مهم نیست چقدر بزرگ شده، رفتار بچگونه‌ای هنوز داره، یا در این حال میتونی بگی چطور تأثیر همچین آدمی نسل اون بچه‌ها رو دوباره تبدیل به همچین اشخاصی میکنه، دوباره این تکرار میشه. چطور اصلا کارگاه میاد میره کلوب، جایی که اون پسره داره با بچه‌ها بازی میکنه که مثلا اون استیت عقلیش رو نشون بده، وای من به عنوان یک گیمر آفندد شدم، لما حالا کاری ندارم مسخره بازی در میارم اذیت میکنم، ولی مثلا اون استیت عقلیش رو نشون بده و خودش هم این بچه‌ها داره بازی میکنه و پلیس دنبال یک آدم بیگناه و بچه میره، دقیقاً همونطوری که قاتل این کارو میکنه. بعد چطور به نسبت بازه زمانی رفتار جامعه و دولت رو به صورت سیستماتیک و مسکولین نسبت به زن نشون میده که چطور زن باهاش برخورد میشه، یا حتی فضایی که باید مثلا همه چی جدی گرفته بشه، منظورم جایی که اینا کار میکنن، یه زن زرنگ داره که داستان رو به جلو میبره، در حالی که تو رفتی اصلا معلوم نیست چه مسخره بازی در میاره، کاملا اصلا رو کمدی کردی ولی ایگنور یا مسخره میشه. و خب البته آره از بخش تاریخی قضیه نگاه کنی، این اولین پرونده جدی بوده که با یک سریال کیلر درگیر بودن درش توی کره، ولی با وجود اینکه من این حقیقت رو نمیدونستم و جدا از اون میبینی که کل فیلم تو رو به چه سمتی هول میده، دقیقاً همین برداشت داشتم که آقا ظرافت نویسندگی، جایی که میبینی زنه چقدر زرنگه، بعد یارویی که خودش زده تو جادو جنبل و برم این ور اون ور چه بدونم بالز بقیه ناکام متوجه بشم ریپیس که اینجا که نایس گود ایدیا و میخندی که آقا ده سرویس الان همین زنه اینقدر دقت و توجه داشته داره داستان و همه چی رو به جلو هول میده. تو با تئوری رفته بودی توی یه فاز دیگه که میگم این بد بودن شکل کامیک ریلیف یا اون کمدیه نیست، واقعا هم خنده داره ها، ولی ممکنه اون لحظه‌ای که ما هم میخندیم دقیقاً به این توجه نکنیم که آقا خود ما هم داشتیم میگفتیم ای ولی این به عجب چیزی اشاره کرد، ولی به خاطر اینکه صرفاً یه کاراکتر دیگه یه چیزی گفت ما هم خندیدیم و فراموش کردیم و اون خانم رو ایگنور کردیم یا بهش کردیت نمیدیم اونجور که باید. و میبینی توی اون روند فیلم همه تغییر میکنن یا آسیب میبینن به نسبت شکل اپروچشون به چیزها توی اثر. کسی که فقط میگفت مدرک الان با لگد تو صورت طرفه، و کسی که به مدرک اهمیت نمیداد توی اون سکانس تونله با مدرک میاد، مدرک رو میده و میگه که آقا بیا این مدرک معلوم نیست، نه آره، یعنی خود مدرک هم 100% نمیده، به نظر میاد ساسپکت دی ان ای شیکی نباشه و خشونت هم که کلا به نتیجه نمیرسه و از صحنه حذف میشه، احتمالاً که کلا میمیره به خاطر اینکه چی تغییر رو نمیپذیره. بعد از یه طرف تو همون سکانس تونله هیچ کدوم به نتیجه نمیرسن، یعنی نه به چشما میشه اعتماد کرد، نه مدارک نتیجه نشون میده، نه آقا بروسلیه که خشونت باشه، و برای همین چیزی که جلوتر گفتم جذابتر میشه حتی، یعنی تو برمیگردی 10 سال جلوتر، حالا جدا از اینکه عینک زده و اینا، وقتی چشماش چیز خاصی رو متوجه میشه که به دوربین نگاه میکنه، بله بالاخره تونست تو چشمای گناهکار نگاه کنه، تو خودت میدونی که گناهکاری و حداقل این حقیقته. و گاد چطور اینو با تصویر اچیو میکنه، اصلا what a fucking ending. هر چند جلوتر گفتم ممکن اون حس ترس رو هم بهت بده چون میدونی گناهکار نیستی، ولی ممکن از زبونت بیاد بیرون که آره من گناهکارم، آره من کشتم. مسیری که تو کل فیلم تو داشتی میدی دیگه، هر کسی که اینا میگرفتن میگفتن آره من قاتلم، میخوای همین دهنم بشنوی دیگه من قاتلم. و اون کارگاه نیمچه با سوادی که داری، تغییر اون هم صرفا فقط احساسی نیست، در اصل با مسیری که طی کرده متوجه میشه چیزایی
که یاد گرفته توی این سیستم ممکنه کار نکنه و تغییر مسیر میده توی اون راه. و اینکه آقا تو سیستمی که عدالت نیست یا چه بدونم یک سری چیزا جواب نمیده، ارتباط ها رو بیخیال. و اون جایی هم که اون دختر میمیره اصلا میبینی که اهمیتی به مدرک نمیده، اینجا که کدوم مدرک چه فرقی میکنه. این هم احتمالاً بارون قراره همش رو بین ببره دیگه. و دقیقاً منطقی ترین کارگاه ما که دنبالش میکردیم الان اینطوریه که کسی که صرفاً فکر میکنه چون همه چی کنار هم قرار گرفته و اون ارتباط و کانکشن هست، فکر میکنه که این قاتل خودشه، این ساسپکت همونه. ما هم همین فکر رو میکنیم دیگه، اینجوری که آقا مطمئنی همینه، که آخرم کیلر وینز فرار میکنه به تاریکی، میره تو تاریکی و اونجا گم میشه، غیر قابل دسترس پذیر میشه. کلا سینرژی این سه تا کاراگاه و اینکه چطور کنار هم قرار گرفتنشون چیزی رو تعریف میکنه خیلی محال کردم. مثلا تو اون بروسلیه رو داری خلاف چیزی که باید قانون باشه و فقط یه بج داره و بس، اصلا به نظر نمیاد که بخواد کاراگاه باشه. و طی مسیری که دارن طی میکنن هر سه تا کاراگاه تبدیل به یه چیز نیمچه کریزی میشن که ترجیح میدن فکر کنن یه چیز خاص و متفاوت داره از اونا بهتر عمل میکنه و ازشون یک قدم جلوتره و قطعا یک هیولای مسترمایند پشت این قضیه است و با چیزی که درگیرن متوجهش نمیشن و درک درستی ازش ندارن. جای اشتباهی حتی میشه گفت میگردن و خب چیزی که داره ازشون جلو میزنه یه اسنسی از چیزی که متوجه نمیشن، چه در مظنون چه در خودشون. کلا صحبت خیلی زیاد هست که بشه راجع به این اثر کرد. ویژوال استوری تیلینگ، چطور با رنگ داستان میگه، اون بخش تونل، البته هر چیزی که بیلداپ میکنه به اون بخش تونل برسه اصلا لحظه ای نبود که ترمون نشه. رنگ، اتمسفر، نور پردازی، ویژوال پترنا، دیتیل. هم گفتم چطور با تمام خطاها مثلا هرج و مرج هارمونی و لحظه آرامش بخش داره، پارالل استوری تیلینگ. و جلوتر گفتم این آیدنتیتی کیلر آقا چرا باید مشخص بشه اصلا. حالا جدا از اینکه اون موقع معلوم نبوده، تو واقعیت هم پیام فیلم اینطوری من خیلی قوی تر میدونم تا اینکه مثلا متوجه بشیم چیه. و بازم میگم میتونید رشمونم ببینید، شاید بیشتر کمک کنه. یا حالت ایلوسیو تروف داره، چه عواقبی هست که با پیش‌فرض یا پرسپشن اون به نسبت یه چیز همه چی رو جلو ببریم. اصلا چطور میتونی یه ویژوال دیویژن به این خوبی داشته باشی؟ مگه میشه اینقدر دقیق، اینقدر شاعرانه، اینقدر جذاب، اینقدر او مای گاد. ببین ما یه ساسپکتی داریم، اوکی، بارون شدید داره میاد. این ساسپکت به خاطر اینکه توی مترو بارون بهش نمیخوره ولی کارگاه زیر بارونه، چطور اینقدر نزدیکن به هم ولی اینقدر دور؟ کاراگاه ما تو یک فضای نورانی قرار داره که پشتش نوره ولی تاریکی تونل به صورتش میخوره. از اون طرف ساسپکت ما تو یک فضایی که بک‌گراند و پشتش تاریکه ولی نور بیرون به صورتش میخوره. اینقدر نزدیک به هم ولی اینقدر دور. هرچی بیشتر نزدیک میشی به اون چیزه انگار دورتر میشی، هرچی بیشتر حس میکنی اون طرف رو شناختی و متوجه شدی بیشتر فاصله میگیری. چطور اجسام لول کنار هم قرار دارن ولی خب نه واقعا. اینقدر زیبا میتونی یک چیزی رو کارگردانی کنی، حتی قطاری که رد میشه و چی رو پرزنت میکنه و تفنگی که دستش نگه داشته به اسم عدالت. آخ مادر خدایا. و تو هر باری که شات بین اینا جابجا میشه اینا تو شات کنار هم نیستن، همدیگه رو گرفتن کارگاه و ساسپکته، ولی شات یه بار تصویر اینو داره نشون میده، یه بار تصویر اونو داره نشون میده و هر بار اینا انگار هی از هم دورتر میشن. آن فیزیکال لول اینا کنار هم قرار دارن ولی از نظر ذهنی یا حالا هر چیز دیگه هست اینقدر فاصله دارن از هم که اصلا غیر قابل توصیف شاید باشه. حتی میگن یه سری داستانا رو فقط با سینمات میشه تجربه کرد، همینه ها. هم تو لیر اول برای همه میتونه به هر شکلی جذاب باشه، هم هر چه اون باشه میگیری تمامی نیست، اصلا نیازی نیست این چیزا رو متوجه بشی یا بدونی که لذت ببری. و حتما تاریخ سینما و 30 سال دکتری خونده باشی تا بفهمی آها پس برای همین اثر خوبه. ولی ای بابا چه فایده، چون بار اولی که دیدم حال نداد. نه اینطوری نیست. حتی میگم اصلا هیچ توضیح خاصی نبود که بخواد بگه چرا فیلم انقدر خوب در اومده، که اصلا نمیشه، احمقانه است وقتی این همه دقت پشتش هست و صرفا یه حسیه که آدم میگیره و براش هزار تا توجیه میاره تا بگه خوبه. پس خوشم اومد، من میگم شاهکاره و به این دلیل آقا من میگم آشغاله. اوکی، من انقدر لذت بردم بی حد اندازه بود، اصلا مورمور بودم کلا. الان موقع رکورد کردنش من مورمور میشم، مثلا تنم میلرزه. این عالی بود. آقا اگه میخوای فیلم بسازی بر حسب واقعیت اینطوری بساز. مثلا یادم میگه مسئله افتادم که روش دست بذارم ولی بعداً میذارم، در حد اشاره بگم. همیشه با این مسئله درگیر بودم خب اینجوری نبوده که مثلا این فیلمو دیدم و دیگه چیز شد. اصلا این فیلمو ندیدم، این فیلمی که میگم. ولی جمله اولش که
نمیتونه بدم که he understood. بعد فیلمشو ببینم این حرفا. اون اول فیلمش تاریخ رو میگه، بعد نوشته این تاریخ بود و تمام، به سلامت. اگه می‌خواستی تاریخ رو بدونی این 6 خط این تاریخ بود. یعنی کل داستان فیلم اول اینترو گفته میشه به جای اینکه صرفا نوشته بشه بر اساس واقعیت، و بعد کارگردان با کمک اون داستان یا هر آنچه که هست چیزی که خودش میخواد رو روایت میکنه. و در رابطه با داستان‌های بر اساس واقعیت هم همینه. در رابطه با میدیوم سرگرمی اصلا همینه. به نظر فقط یه سرگرمی میاد ولی چیز جدیه و تاثیر مهمی داره. یه پورتری از تاریخ هم به نظر بدون سانسور و مستقیم میاد، اما چیزی که کارگردان میخواد رو تعریف میکنه و میرسونه. پس به قول ریدلی اسکات که میگه هیستوریکال اکورسیتی نداره دیگه، گت لایف دیگه. تقریبا فکر کنم همین. حالا که فرست ایمپرشن رو دادم، دوست دارم برم یه سری ویدیو بررسی دیگه هم ببینم و نظر بقیه رو بشنوم. اصلا همین متن رو که نوشتم نشستم یه سری ویدیو دیدم و دو تا که مثلا چشممو همون موقع گرفت گذاشتم واچ لیتر، کورلیشن نات کازیشن بود و یکی هیدن این پلین سایت که الان که دارم رکورد میکنم اون ویدیو رو دیدم. آقا این هیدن این پلین سایت اصلا خودش به تنهایی فوق العاده و به شدت با کیفیت بود. اگه خواستید ویدیو من که یک نفر دیگه در اصل گذاشته ببینید، گفتم داشتم سرچ می‌کردم تو حالا پلتفرم مختلف اینا، یاد یه بحثی افتادم که خود این فیلم باز همون بحثا رو کانتر میکنه و همون چیزه که آقا اگه میگی فلان چیز خوبه باید بگی چرا خوبه، اگه نمیتونی پس داری چرت میگی و حالت نمیشه. که تو همین ویدیو یه بخشی یارو در رابطه با رنگ ها و اینکه چطور مخفی شدن صحبت میکنه که همون کافیه و خود فیلم کانتر میکنه این بحث ها رو به تنهایی. همین که اون حس رو به شما بده و شما رو اینفلوئنس کنه، حتی اگه به صورت مستقیم متوجه نشید کافیه. صرفا شما رو تحت تاثیر قرار بده و اون حس مد نظر رو بده. ممکنه شما مستقیم متوجه نشید، همه چی رو نتونید استادی و آنالیز بکنید، ولی در نهایت اثر کارش به درستی انجام بده. چون مخاطب نمیتونه بگه اثر داره چیکار میکنه، اثر که یهو بد نمیشه که داداش من. بعد در رابطه با این کورلیشن نات کازیشن یه پیشنهاد فان بهتون میدم، خواستید انجام بدید بهم بگید چقدر فرق میکنه قضیه براتون. که تایتل یه ویدیو رو که میبینید سعی کنید باهاش داستان بچینید و پیش‌فرض‌های خودتون رو داشته باشید و تصورهاتون رو. مثلا خیلی مستقیم خب این به نظر میاد در رابطه با همین صحبت میکنه که آقا ارتباط چیزها مساویه با دلیل و سرانجامشون نمیشه دیگه. correlation not causation. اوکی، خیلی چیزها ممکنه با هم ارتباط داشته باشن که شما رو به هیچ نتیجه‌ای نرسونن، ولی خب این مشخصه دیگه، تو تایتل زده، تو فیلمم یکی از بخش‌های اصلی فیلمه. ولی اگه بخوایم جلوتر فکر کنیم و به سمت‌های دیگه پیش ببریمش، این روند ذهنی برای من باعث میشه قبل اینکه این ویدیو رو ببینم یک سری موضوع رو تو ذهنم اشاره کنم که هر کدوم ممکنه جداگونه برام مطرح بشه و روش مانور بدم و بتونم یه سری ویدیو متفاوت درست کنم. از طرفی ویدیو رو که دیدم باعث نشه هر چی طرف میگه غالب بشه به من و یادم بره یک سری چیزا رو، یا ذهنم مسیر مستقیم تری بگیره، در صورتی که با اون تجربه خودم اگر به یک سری موضوعها صرفا موضوع فکر میکردم شاید به مسیرهای جالبی میتونستم برسم که خب با اون تجربه خودم به صورت پیور و خالص بیرون اومده، یا یهو یک تیک های عجیب و غریبی داشته باشم که بیشتر راجبشون سرچ کنم و به چیزای باحالی برسه. و خب میگم خیلی موقع اگه نخوام کانتنت درست کنم هم باز این کارو میکنم. گفتم به شما هم بگم، به نظرم چیز فانیه، اگه خواستید امتحان کنید تو کامنت ها بهم بگید. مثلا تایتل یه ویدیو رو میبینید از همون موضوع استفاده کنید، ببینید به چه چیزایی میتونید فکر کنید. اوکی اصلا تایتل خاصی نداره، بذار ببینم پارسا ممکنه چطور به یک سری چیزای مموریز اف مردر چیز کرده باشه، مثلا دقت و توجه کرده باشه. شما یهو میبینید به 10 تا چیزی توجه میکنید که خودتون قبلا بهش فکر نکردید. اون من 8 تاشو گفتم 2 تاشو نگفتم، اون 2 تا رو شما نگه میدارید و میبینید چقدر اینم قشنگ میتونه باشه. کلا باحاله. میگم حالا بگید ببینید فرق میکنه نمیکنه. برای منم اینطوری نبود از اولین فرمول رو داشته باشم و بلد باشمش. به مرور یاد گرفتم که اوکی من هر ویدئویی میبینم یا ببینم نظر یارو به من غالب میشه مثلا، یا چه بدونم یه مسیر ذهنی واسم درست میکنه که ممکنه خیلی مسیرهای دیگر رو نتونم توش قدم بذارم، پس بذار ببینم چه میتونم کنم. یه ذره خارج از فیلمه ولی عذر میخوام دیگه زیاد توش توضیحش دیگه کنم چیز دیگه ای نمیمونه. یه چند تا چیزی که نوشت هم اشاره میکنم یه چک میکنم دیگه. من کلا کالکشن فیلم‌ها طرفو دارم و میخوام یک سری رو که دیدم دوباره بعدن بهشون سر بزنم و ببینم اوکی وقتی من با شکل روایت تو آشنا بشم اون موقع چه چیزی رو برام روایت میکنی یا میفهمم. مثل کلی کارگردانی که خب جلوتر گفتم، چون یه موقعی ممکنه که فیلماش به نظر جدا بیاد ولی درست پیوسته است و خب چیز به خصوصی رو بعضا میشه متوجه شد از شناختی بیشتر یک کارگردان، همونطور که با پیش زمینه و تاریخ و دانش خودتون ممکنه چیز خاصی رو بهتر یا متفاوت‌تر متوجه بشید. و من فعلا 2 تا فیلمشو دیدم دیگه، باز حس میکنم مثلا یه سری پترنا رو مثلا متوجه شدم و همین. این بود ویدیو. هر کسی توی این داستان پیش‌فرض داره. پیش‌فرض کارگردان همینه که خلافکار به صحنه جرم بازم نگاه میکنه و برمیگرده. اینکه مجرم همیشه به صحنه جرم برمیگرده هم یک تصور و پیش‌فرض دیگه است دیگه، مگه نه؟ که باعث
میشه حتی اسم خلاقانه فیلم بیشتر تو چشم بزنه برای من که at this point maybe I'm tripping و دیگه دارم بیش از حد مثلا اوورانیوز میکنم، ولی خب تو به خاطرات قطع دوباره سر میزنی که گفتم قاتل هم فیلم رو دیده که گفته حس خاصی نداشتم، که حالا مهم نیست چه حسی داشته یا نداشته، ولی تصورهای شما چیه؟ شما چقدر فیلم رو دوست داشتید؟ به نظر من که مشخصا تا الان اونقدر که گفتم فیلم فراتر از یک پرونده جنایی و داکیومنت کردنشه، داستانی در رابطه با خشونت، ماسکولینیتی، سیستمی که ایراد داره، اپروچ ما نسبت به چیزها، ویکتیم بودن در یک سری شرایط و حل نشدن چیزها و عدالتی که وجود نداره، تعریف چیزها به این شکل شاعرانه و نمیتونم فکر نکنم که هر از گاهی سراغ این فیلم برنگردم. حقیقت 100% و ابجکتیو و پیدا کردن جواب بعضی موقع ها سخته و خب همونطور پیدا کردن و اتمام صحبت های من در رابطه با این فیلم. مثلا سر کارگاهی که با کاغذ میره جلو، هر چقدر بگه documents never lie، بازم میدونیم که پیدا کردن الگوریتم و کنار هم قرار دادن خب میتونه کافی نباشه برای اثبات چیزها. یه ذره دنیای واقعی رو نگاه کنیم، چقدر آدم هستن که به خاطر کلی مدرکی که کنار هم قرار میگیرن 15 سال تو زندانن تا یهو به خاطر اعتراف یک نفر دیگه بیان بیرون و ثابت بشه که گناهکار نبودن. عملا انگار حقیقت در عین واحد هست و نیست، گمراه کننده است. و دوباره برای همین میگم که من یاد از شما مینداخت. دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردید و این حرفا. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. این فیلم 2003 من الان دیدم، دارم راجع بهش صحبت میکنم، ولی امیدوارم که هنوز لذت برده باشید از ویدیو و همین دیگه. شب و روزگار خوش.